همش گپ بوده، همش دروغ بوده، همش افسانه بوده. افسانه سیسونه سه مرغ در خونه. ها چی همش گپ بوده میگوی؟ همش افسانه بوده میگو چی میگوی؟ آخه میگفتن که پیرشینی به هم دیگر شیرین‌تر میشه، مهر محبت زیادتر میشه. نمیدونم هیچ ندیدم که وای خدای ندیدم. با فکرم این گپای تو به مرا طلاق داره. هوا با تو طلاق داره، با مسافر هم سویدی. آخه پیش همی که کمر سیر میکردم یا مهربانی میکرد یا نوازیش میکرد. دستکایی که با مزه داری اوقاتکات هم با مزه میگفتی، همین دستکای ما را بوسباران میکرد. بسیار کاری نقض میکردم، حاضرم میکنم اون نخود که همه سبب رنجشی تشوه در صدقه حاضی نمی حاضی صدقت حاضی بیایزم نتیک من صدقه شما زبانی شیرینی تو را دستکاته بودی بیامون این خدویم دستای مرا کجا شد بوسه میکنه. بیایی نمه دستکات که به مزه اوقاتکات هم به مزه اوقاتکات که به مزه انا گپکات هم به مزه انا که دیلک ترشی جانی بیامون ایزم دادی بخدای. نه دیلم تر نشد. یه عادت دیگه هم داشتی؟ ای جانمه در زبان صدقه آدمی خوب که هستم عادتهای خوبم بسیار دارم. همین که ای در میدر اومدی همین اینجا کای ما آشنایی میکردی بوسم میکردی با اگر دسیرز کنه باشی تماما بوسایم خمسای سختی میکردی. بوسم میکردم یا میوه ترواری میکردید؟ این ما نمیدونم، خلاصه مهربانی میکردی. خیلی تکی باشم رفت. ای کجا میره؟ برم دندانم ای خونه ای لوی تریزه بگیرم بیارم آخه میگنجده باشم. بیا ای جوانی خسبرو بیا که جوانی را باید بریم از زمزمک. بیا زمزمک کنیم من سلقه شوام زبان شیرین ترا فقط علمی زمزمک کنیم مانده. در دهنی دروازه ایستادی و راست، در دهنی دروازه ایستادی و راست، عقلت که گیری و دختری هشد به کجاست، عقلت که گیری و دختر هشد به کجاست. مردم میگه سیاه پیچه یاری شماست، مردم میگه سیاه پیچه یاری شماست. شاید که دروغ مردمان گرده درست، شاید که دروغ مردمان گرده درست. سه بودیم سه با کی فرقار باشده، سه بودیم سه با کی فرقار باشده. لنجک تگزم چو میوهی تر باشده، لنجک تگزم چو میوهی تر باشده. لنجک من کس کی مادرم میبینده، لنجک من کس کی مادرم میبینده. دستک ما بگز کی زیری آستین باشده، دستک ما بگز کی زیری آستین باشده. در سر کی سر چشمه چی گفتید تو مرا،